از همه کس کنار گیر، صحبت آشنا طلب. از همه کس کنار گیر، صحبت آشنا طلب. هم ز خدا خودی طلب، هم ز خودی خدا طلب. هم ز خدا خودی طلب، هم ز خودی خدا طلب. از خلیشی کرشمه کار نمی شود تمام. از خلیشی کرشمه کار نمی شود تمام. عقل و دل و نگاه را جلوه جدا جدا طلب. عقل و دل و نگاه را جلوه جدا جدا طلب. عشق به سر کشیدن است شیشه کائنات را. عشق به سر کشیدن است شیشه کائنات را. جام جهان نما مجو، دست جهان کشا طلب. جام جهان نما مجو، دست جهان کشا طلب. راه روان بره نپا، راه تمام خار و زار. راه روان بره نپا، راه تمام خار و زار. تا به مقام خود رسی، راحل از رضا طلب. تا به مقام خود رسی، راحل از رضا طلب. فقر دلیل خسرویست. مسند کیقوباد را در تهی برو یا طلب. پیش نگر کی زندگی راه به عالم برد. از سر آن چه بود و رفت در گذر انتها طلب. پیش نگر کی زندگی راه به عالم برد. از سر آن چه بود و رفت در گذر انتها طلب.
نیدهد تو رو. ضربتی روزگار اگر ناله چو نیدهد تو رو، باده من ز کف بینه چار از مومی و طلب. باده من ز کف بینه چار از مومی و طلب. از همه کس کنار گیر صحبتی آشنا طلب. هم ز خدا خودی طلب، هم ز خودی خدا طلب، هم ز خودی خدا طلب.